صدا اوکیه؟ سلام، من بهرادم. اومدم با یه ویدیو دیگه از قبرس. توی این ویدیو میخوام درباره انواع خونه‌ای که توی قبرس هست باتون صحبت بکنم. اگه شما هم مثل من به این علاقه دارین که انواع خونه‌هایی که چه جالب، اینجایی که نشستیم از این درخته یه دونه گل افتاد. توی قبرس به غیر از بارون از آسمون گلم میباره. تقدیم به شما. خلاصه اگه شما هم علاقه دارین به این که با انواع خونه هایی که هست آشنا بشین، تا آخر این ویدیو همراه من باشین. بیاین قبل از اینی که انواع خونه ها رو بگم که توی چه مناطقی چه خونه هایی میسازن که درک بهتری از سبک خونه ها پیدا بکنیم. یه منطقه‌ای که توی قبرس خب شاید خیلی شنیده باشین شما هم، مثلا منطقه لانگ بیچ. توی لانگ بیچ یه دونه برگ دیگه هم افتاد. توی لانگ بیچ که یه منطقه است نزدیک به شهر اسکله و با یه فاصله 10 دقیقه‌ای تا شهر فاماگوستا که همه اینا توی استان فاماگوستان. لانگ بیچ هم توی شرق جزیره است دیگه. اولین بار توی سال 2021 به عنوان بهترین منطقه برای سرمایه گذاری توی مجله فوربس معرفی شد. توی لانگ بیچ ما برجای تا 28 و 29 طبقه هم داریم. تایپ هایی که توی این قسمت میسازن خب هم آپارتمان هم ویلایی. بماند که جواز آپارتمان ساختن از یه تاریخی به بعد لغو شد، بنابراین برای آینده دیگه ما مجوز ساخت و ساز از 2.5 طبقه بیشتر رو توی لانگ بیچ هم حتی نداریم. حالا چرا از این به بعد دیگه مجوزهای 2.5 طبقه به بالاتر رو نمیدن؟ به خاطر حفظ دید دریاست. نمیخوان دید دریا رو برای سازهایی که از قبل ساختن کور بکنن در واقع. اگه نوار ساحلی رو از سمت لانگ بیچ ادامه بدیم به سمت شمال جزیره، اولین نقطه‌ای که بهش میرسیم بوازه. منطقه بواز یه منطقه نوظهوره که خیلی مناسب سرمایه گذاری برای چند سال آینده خیلی گل میکنه و یه جایگزینیه برای منطقه لانگ بیچ. لانگ بیچ همجوری که میدونین احتمالاً خب دیگه یواش یواش به اون حد اشباعش داره نزدیک میشه. بنابراین اون کسایی که تمایل به سرمایه گذاری دارن میتونن شیفت بکنن روی بواز، چون چند سال آینده خیلی خوب میشه. توی منطقه بواز ما هنوز مجوزهای ساخت چند طبقه رو داریم، بنابراین اونجا آپارتمان ساخته میشه و همینطور ویلایی. ویلایی هم خب تایپ های مختلف دارن. حالا جلوتر بهتون میگم که چه نوع ویلایایی وجود داره. بواز رو ادامه بدیم باز هم به سمت شمال جزیره میرسیم به کارپاز. منطقه کارپاز یه منطقه‌ایه که هتل‌ها و کازینوهای خیلی زیادی اونجا هستن و هتل‌های خیلی معروف و چند ستاره‌ای هم هستن. توریستایی که منطقه کارپاز رو برای اقامتشون انتخاب میکنن، یکی از دلایلش اینه که این هتل‌ها تمام امکانات رفاهی رو دارن. خیلی‌هاشون ساحل اختصاصی دارن، کازینو دارن و خلاصه فول امکاناتن که میتونن بیان اونجا ساکن میشن و از این امکانات هتل‌ها استفاده میکنن. نکته جذابی که هست توی منطقه کارپاز، ما یه مارینایی داریم که یه مارینای خیلی بزرگه و خیلی هم معروفه. خیلی‌ها با یات‌های شخصیشون میان توی مارینا که گیت ماریناست اسمش، در واقع اتراق میکنن و از امکانات مارینا و این هتل‌ها استفاده میکنن. یه سری پروژه ها هست توی منطقه کارپاز و نزدیک به همین مارینایی که میگم، اینا قابلیت‌های اجاره دادن روزانه داره و خب اجاره‌های خیلی خوبی هم میشه از بابتش گرفت و روزانه اجاره داد. خونه‌ای که توی منطقه کارپاز قرار گرفتن به دو دسته تقسیم میشن. یه سریاشون خونه‌های قدیمی ان که ویلایی ان و خود قبرسی‌ها توش ساکنن. خب اینا سازه‌های قدیمی ان، یه سری ویلایی‌های قدیمی. و پروژه هایی که در حال ساختن که اینا فول امکاناتن. فول امکانات یعنی اینکه مثل هتل‌های 5 ستاره تمام امکانات رفاهی رو دارن و قابلیت اجاره روزانه دارن. خب اینا باید تمام امکانات رو داشته باشن که یه جورایی رقیبی باشن برای هتل‌ها و بشه ازش درآمد روزانه کسب بکنید. توی این پروژه ها معمولاً خونه‌های 2 تا 2.5 طبقه ساخته میشن. خیلی طبقات بالاتر ندارن. بنابراین دید سرمایه گذاری روی پروژه هایی که توی منطقه کارپاز است از طریق اجاره دادن روزانه اون خونه. همینو به سمت غرب جزیره بریم، یعنی از شمال شرق به سمت غرب جزیره میرسیم به منطقه تاتلیسو. توی منطقه تاتلیسو کلاً ما جواز ساخت بیش از 2.5 طبقه رو نداریم، چون توی نوار ساحلی ساخته میشه و یه حالت شیب داره که همه خونه ها دید دریا رو دارن. توی این منطقه خونه هایی که وجود داره 2.5 طبقه است همونطوری که گفتم و خونه های لافت و معمولی و پنت. تعریف پنت توی قبرس متفاوته با پنت هاوس هایی که
ما توی کشورهای دیگه حتی توی ایران باهاش مواجه هستیم. حالا جلوتر میگم که پنت چیه، لافت چیه و خونه‌های معمولی چیه. بنابراین توی منطقه تاتلیسو هم ما اون نگاه سرمایه‌گذاری از طریق اجاره دادن خونه‌ها توی فصل های سیزن رو میتونیم داشته باشیم و اگه بخوایم حتی بلند مدت اجاره بدیم هم این گزینه رو داریم. و همینطور هم اگر دوست داشته باشین یه زندگی ساحلی مدیترانه‌ای رو انتخاب بکنین، تاتلیسو هم میتونه یه منطقه مناسبی باشه برای خرید ملک. خب بریم سمت اسنتپه. دقیقاً چسبیده به تاتلیسو منطقه اسنتپه است. اسنتپه یه منطقه ساحلیه که بین کوه و ساحل قرار گرفته. بنابراین سازه هایی که ساخته میشن یا سمت جنگلن که پشت اونا میتونه ویو جنگل داشته باشه، یا واحد جلوی خونه ها به خاطر شیبی که وجود داره میتونه ویو دریا داشته باشه. اونور جاده که ساید دریاست، همه خونهایی که ساخته میشه ویو دریا دارن، چون یه شیب آبشار مانندی دارن و خیلی از پروژه هم اصلا آبشاری میسازن، در واقع پلکانی میسازن که تموم خونه ها دید دریا رو داشته باشه. خودش یه پوان خیلی مثبته دیگه. تقریبا میتونم بگم توی قبرس جایی رو نداریم که همزمان هم دید جنگل رو داشته باشیم هم دید دریا رو. توی اسنتپه هم ما مجوز ساخت سازه‌های بالای 2 طبقه و نیم نداریم. حالا میگم 2 طبقه و نیم یعنی چی؟ خب باز این برمیگره به تعریف خونه‌های لافت که بهتون میگم لافت یعنی چی، ولی خونه‌هایی که طبقه بالای این سازه ها قرار میگیرن اینا 1 طبقه و نیمن، یعنی اینکه سقفشون بلندتره، تقریبا 1.5 برابر سقف حالت عادیه که این خونه ها رو بهشون میگن لافت. که این نیم طبقه در واقع اتاق خوابیه که طبقه بالا قرار گرفته، از طریق پله توی سالن وصل میشه میره طبقه بالا، اتاق خواب هم طبقه بالاست. توی منطقه اسنتپه ما هتل‌های توریستی خیلی بزرگ و معروفی داریم که امکانات رفاهی خیلی زیادی دارن. خیلی‌ها به خاطر تفریح و استفاده از این امکانات توریستی هتل‌ها میان ساکن این هتل‌ها میشن. بنابراین این پتانسیل های سرمایه گذاری رو برای پروژه‌ای که اطراف این هتل‌ها قرار ساخته بشن بالا میبره. در کنارش ما زمین گلف خیلی معروفی داریم توی منطقه اسنتپه. یکی از ماریناهای خیلی بزرگ اسنتپه قرار ساخته بشه. فعلا تنها مارینایی که تعریف شده توی منطقه اسنتپه. همه اینایی که گفتم پتانسیل های جذب سرمایه رو برای خرید ملک خیلی بالا میبره. نشون میده که منطقه اسنتپه آینده خیلی خوبی داره. میرسیم به 2 تا شهر بزرگ قبرس شمالی به نام گیرنه یا کایرنیا و لفکوشا یا نیکوزیا که لفکوشا پایتخت قبرس شمالیه و همزمان پایتخت قبرس جنوبی هم هست. خب به وسیله یه نوار سبزرنگ، اصطلاحاً میگن نوار سبزرنگ، نیکوزیا تقسیم شده که نصفش پایتخت قبرسه، در واقع جمهوری قبرس که حالا ما بهش میگیم قبرس جنوبی، و نصفش پایتخت قبرس شمالی. تایپ خونه هایی که توی این 2 تا شهر هستن عموماً خونه های آپارتمانی هستن که حالا بعضیاشون امکانات رفاهی داره، بعضیاشون نداره. اونایی که امکانات رفاهی دارن معمولاً یا باشگاه ورزشی دارن یا استخر دارن، یعنی بیش از این 2 حالت نیست دیگه، چون به هر حال فضای شهریه و زمین توی شهر خیلی گرونتره. بنابراین خونهایی که ساخته میشه معمولا توی حداقل زمین ها ساخته میشه. بنابراین بیشترین امکانات رفاهی این خونه ها استخر و باشگاه ورزشی، البته خب بعضیاشون سونا دارن، جکوزی هم دارن. و اما غرب جزیره شهرهایی مثل لفکه، شهر گوزلیورد، منطقه گازیورن، اینا مناطق نوظهوری ان برای ساخت و ساز. توی این مناطق مجوز ساخت آپارتمان‌های بلند طبقه رو ما داریم و به صورت انحصاری یه ویدیو برای این منطقه درست می‌کنیم و بهتون معرفی می‌کنیم، چون به نظر من و طبق پیش‌بینی‌های ما آینده خیلی خوبی داره برای سرمایه‌گذاری که البته نگاه سرمایه‌گذاری توی اون منطقه یه نگاه بلند مدتی هست. حالا انواع تایپ خونه ها چطوریه؟ اولین خونه‌ای که میخوام بهتون توضیح بدم استودیوه. ما اینجا بهش میگیم استودیو، در واقع همون سویت خودمون میشه توی ایران که اینا اتاق خواب ندارن. متراژش هم تقریباً از 35 متر شروع میشه به بالا. حتی استودیوهای پنت هاوس هم ما داریم توی ساختمون ها. تقریبا تایپ استودیو توی تمام این مناطقی که گفتم ساخته میشه. استودیوهای پنت هاوس استودیوهایی هستند که تراس خیلی بزرگی دارن، حتی تراس چند برابری متراژ خود خونه که میشن استودیوهای پنت هاوس و طبقه بالا قرار میگیرن. توی قبرس چیزی که خیلی مهمه اینه که خونه ها باید بالکن بزرگی داشته باشن. نقشه خونه ها توی قبرس عموما به این صورته که
حتما یه متراژ قابل توجهی رو اختصاص میدن به بالکن و تراس و خونه‌های بالا حتما باید روف تراس داشته باشه و خب اون منطقه روف تراس رو خیلی‌ها میان تجهیزش میکنن، جکوزی روش نصب میکنن یا روف گاردنش میکنن که از این فضاهای بیرون خونه بتونن اون لذت زندگی مدیترانه‌ای رو ببرن. بعد از تعریف استودیو میرسیم به خونه‌های 1+1، 2+1 و 2+2. اینا که گفتم معنیشون چیه؟ 1+1 یعنی خونه‌هایی که یه اتاق خواب دارن، 2+1 یعنی خونه‌هایی که 2 تا اتاق خواب دارن و 2+2 یعنی خونه‌هایی که 2 تا هال با 2 تا اتاق خواب دارن. خونه‌های 1+1 و 2+1 عموما توی مناطق شهری و مناطق ساحلی مثل لانگ بیچ ساخته میشن و خونه‌های ویلایی هم که توی مناطق ساحلی عموما 3+1 به بالا ساخته میشن. و اما چند تا اصطلاح دیگه، مثلا خونه‌های لافت. قبلا هم یه اشاره بهش کردم. توی خونه‌های لافت معمولاً خونه‌های 1.5 طبقه ساخته میشن که اتاق خوابشون طبقه بالاست. از طریق پله به اتاق خواب وصل میشه. پنجره‌های سرتاسری دارن. از همون اتاق خواب معمولاً دید سالن رو دارن و فرقی هم نمی‌کنه که این خونه‌ها بعضیا توی طبقه همکف ساخته میشن که 1.5 طبقه، بعضی وقتا هم توی یه سری از پروژه‌ها طبقه بالا ساخته میشن که اونها هم 1.5 طبقه محسوب میشن و مشخصاً هم سقف بلندتری دارن. و اما انواع ویلاها، یه اصطلاحی داریم ما به نام دیتچ. ویلاهای دیتچ میتونن دوبلکس و حتی تریپلکس باشن که هیچ دیوار مشترکی با ویلاهای مجاور ندارن، بنابراین مستقلن. یه اصطلاح دیگه داریم به نام سمی دیتچ که اینا ویلاهایی هستن که حداقل یه دیوار مشترک با ویلاهای مجاور دارن. و اما آخرین خونه‌های ویلایی به نام بانگلو. این خونه‌ها یک طبقه‌ن و هیچ دیوار مشترکی با خونه‌های مجاور ندارن و سقفشون شیب داره. توی بانگلو معمولاً فضای دسترسی خیلی زیادی داریم، بنابراین خونه‌های بانگلو بزرگتر از ویلایی‌های دیگه. همه خونه‌های ویلایی بیشتر توی مناطق ساحلی که گفتم مثل تاتلیسو و اسنتپه هستن. این هم یه خلاصه‌ای بود از انواع خونه‌هایی که توی قبرس شمالی ساخته میشه. توی ویدیوهای معرفی تمام این تایپ خونه‌هایی که بهتون معرفی کردم و ویدیو براشون میسازیم و تمام جزئیاتش رو با هم بررسی میکنیم. اگر از ویدیو خوشتون اومد حتما لایک بکنین و نظراتتون رو توی کامنت برای ما بذارین و اگر مدل خاصی از این خونه‌ها رو بیشتر دوست دارین توی کامنت بهم بگین تا بیشتر از اون مدل خونه‌ها براتون ویدیو درست بکنیم.